5 نقش برتر قرن 21، نقش هایی که ما رو مجبور کردند نگاهی عمیق‌تر به خودمون بندازیم، رول هایی که با نبوغ خیره کننده مرزهای بازیگری رو برای همیشه جابجا کردند و به معماران روح ما تبدیل شدند. از تگزاس بیرحم برادران کوئن تا هالیوود کابوسوار لینچ. من پویا و خوش اومدید به شماره 11 از پادکست رول. اینجا رول ها فقط بازی نه بلکه زندگی میشن. با ما همراه باشید با 5 شاهکار بازیگری که جهان درون و بیرون شخصیت رو با هم درآمیختند و تعریف ما از هنر رو برای همیشه تغییر دادند. رول شماره 5 شانس قاضی نهایی است. آنتوان چیگور در فیلم جایی برای پیرمردها نیست، محصول سال 2007 به کارگردانی برادران کوئن. شما نمیتونید چیگور رو با واژگانی مثل قاتل زنجیره‌ای توصیف کنید. او تجسم عریان جبر، شانس و منطق سرد و بیرحم دنیای امروزه. او نه انگیزه ای از روی انتقام داره و نه جنونی از روی خشم. چیگور دقیق ترین نقش روانپریش سینماست که قرن 21 به خودش دیده. خاویر باردم بازیگر این نقش بازی خود رو بر پایه حداقل حرکات و حداکثر تأثیر بنا کرد. سکوت او وحشتناکتر از فریاده و حتی مدل موی عجیب و غریبش هم تأکیدی بر بیگانگی و غیر انسانی بودن اوست. سلاح او یک تفنگ بادی کپسولی خود نمادی از این بی‌تفاوتی است، اما اوج نبوغ این رول در سکانس شیر یا خط نمایان میشه. چیگور زندگی و مرگ قربانیاش رو به دست یک سکه و شانس محض میسپره و خودش رو از بار مسئولیت رها میکنه. باردم برای این رول خارق‌العاده به اولین اسپانیایی تاریخ تبدیل شد که جایزه اسکار بهترین بازیگر نقش مکمل مرد رو کسب کرده. چیگور آن رد پای وحشتناکی بود از بی‌تفاوتی و شرارت که در سینمای قرن 21 باقی موند. رولی که ما رو مجبور کرد به شانس ایمان بیاریم، حتی اگه شانس برای کشتن ما باشه. رول شماره 4 نبوغ مجوز نیست. لیدیا تار از فیلم تار محصول سال 2022 به کارگردانی تاد فیلد با بازی شگفت انگیز کیت بلانشت. لیدیا تار تجسم قدرت مطلق و در عین حال لغزش اخلاقی در دوران ماست. او یک رهبر ارکستر زن موفق که با جاه طلبی و استادی خود به بالاترین نقطه ها رسیده، اما از جایگاهش برای آزار دیگران سوء استفاده میکنه. کیت برای این نقش تمامی جوایز مهم سینمایی از جمله گلدن گلوب و بفتا رو درو کرد. او برای این نقش آفرینی واقعا پیانو زدن و فنون رهبری ارکستر رو یاد گرفت و به زبان آلمانی صحبت کرد.
این تسلط فنی عمق و اعتبار نقش او را چندین برابر کرد. به سکانس کلاس درس جولیارد دقت کنید. این سکانس نمایش قدرت بی حد و حصر و در عین حال بی تحملی او در برابر هر نوع نگاه مخالفه. لیدیاتار شاهکاری از نمایش نبوغ در تقابل با فساد و قدرت بود. رول شماره 3 صلح یک توهمه. فردی کوئل از فیلم استاد محصول سال 2012 ساخته پل توماس اندرسن با بازی خارق‌العاده واکین فینیکس. این نقش یک سرباز سابق جنگ جهانی دوم رو به تصویر میکشه که از اختلال استرس پس از سانحه رنج میبره. او نماد سرگشتگی و درماندگی نسل پس از جنگه. نبوغ فینیکس در تغییر فیزیک بدن رول نمایان میشه. حالت خمیده، راه رفتن عصبی و دهان باز و نیمه بسته همگی فردی رو به موجودی خام و ناآروم تبدیل کردند. این رول مسیر بازیگری فینیکس رو برای همیشه تغییر داد. سکانس طولانی و نفسگیر بازجویی بین فردی و استاد اوج درگیری دویده است. جنون و آشفتگی درونی در مقابل آرامش ساختگی فرقه. بازی فینیکس در این لحظات چنان غرق در تعهد بود که در حواشی فیلم شایعاتی مبنی بر درگیری سخت او با هافمن در پشت صحنه شنیده میشد که نشان از عمق غرق شدن واکین فینیکس در این نقشه. فردی کوئل یک رول درونی که آشفتگی انسان مدرن رو به بیرحمانه ترین شکل ممکن به تصویر کشید. رول شماره 2 طمع تنها انگیزه است. دنیل پلنویو از فیلم خون به پا خواهد شد محصول سال 2007 ساخته پل توماس اندرسن با هنرنمایی خیره کننده دنیل دلوئیس. پلنویو تجسم عریان طمع، انزوا و نفرت مطلق از مردمه. او نماد بیرحمی نظام سرمایه‌داری است که حاضر برای نفت تمام روابط انسانی رو قربانی کنه. دلوئیس برای خلق پلنویو از روش متد اکتینگ استفاده کرد. او ماها با گویش‌های اوایل قرن 20 تمرین کرد و حتی در طول فیلمبرداری در شخصیت ماند. او برای این نقش دومین جایزه اسکار بهترین بازیگر نقش اول مرد رو از آن خودش کرد. پلنویو یک قدرت تخریبی عظیم بود که نشون داد چطور طمع میتونه باعث نابودی انسان بشه. و در نهایت رول شماره 1 ذهن یک زندان بی انتهاست. بتی الفورد و دایان سلوین از فیلم جاده مالهالند محصول سال 2001 به کارگردانی دیوید لینچ. این رول به دلیل دوگانگی و ماهیت آینه‌ایش در بالاترین جایگاه لیست ما قرار میگیره. نئومی واتس به طرز خلاقانه‌ای دو روی سکه یک زن رو بازی میکنه.
بتی الفورد بازیگر خوشبین و تازه وارد هالیوود که نماینده آرزوها، امیدها و معصومیت از دست رفته است و دایان سلوین زن شکست خورده، حسود و درمانده‌ای که توسط معشوقش ترک شده و نماینده واقعیت تلخ، نفرت و جنونه. نبوغ نئومی واتس در اینه که هر دو شخصیت رو با چنان وضوحی بازی میکنه که هر لحظه خودتون میپرسید کدوم یکی واقعی تره. بتی در حقیقت یک بازیگره که در رویای دایان خلق شده تا دایان بتونه از درد و ناکامی واقعیت فرار کنه. فیلم جاده مالهالند در ابتدا قرار بود یک سریال تلویزیونی باشه، اما بعداً توسط لینچ به یک فیلم سینمایی تغییر یافت. این تغییر ساختاری عمق سورئالیستی و معمای رول بتی و دایان رو بیشتر کرد. با اینکه واتس برای این نقش نامزد اسکار نشد، اما این رول او رو به یک سوپر استار جهانی و نماد بازیگری پیچیده تبدیل کرد. بتی و دایان ما رو مجبور می‌کنند با ترسناکترین واقعیت مواجه بشیم. فرار از واقعیت نهایت ما رو به جنونی عمیق‌تر میرسونه. این 5 رول با نبوغ خود کاری کردند که ما حس کنیم با دنیایی بزرگتر و پیچیده‌تر مواجه هستیم. اما شما جای کدوم رول رو در این لیست خالی میدونید؟ برامون در شبکه‌های اجتماعی بنویسید. ممنون که با ما همراه بودید در شماره 11 از رول. اگه خوشتون اومد ما رو در یوتیوب، اینستاگرام و پادگیرهای معتبر دنبال کنید. اینجا رول تو شروع میشه.